یا عروس شده برو میمون. آنه تمام ینگه میکشم رحیم. من همه ما هم تماشاگرانی که در دل هر یک مرد مسلمان آرزوش هم یکی خانه خداوند زیارت کردن، خداوند همه را به مقصد مرامش برساند. دوستان عزیز، کسانی که در کانال یوتیوب ما نو اومدن همه کسا ابونه بشیم، یا لایک دریغ نمیداریم. اینکه انشالله که به حد برای یک توی برای یک معرکه را به حد صفاتای خوبه ندیدین پشتکش میتونه که رمول کنه. اینم خیلی پروردگار همه کلی مسلمانا را به خونه الله ساق سلامت به خرسندی و به تن صحت سلامت بروند. آمین و رب العالمین. دوستانی اینا نگاه کنید دخترو، اینمی ساتر بعد اینمی کرتا و پوچه دخترو دیده خیلی پوچهش که مقصد چه اینمی کرتا است چیزی که اساس خوشا به هر یک شما میرسونم که امروز اپای زلفیا بهترین چیز برای مادرایی که در تاجیکستان و در دیگر شهرهای مسکو هست پیشنهاد کرده. برای عروسا را چه خوشروه، برای یک دختر هم غیر عروسا دگانه های عروس هم پوشیده میتونه. ای کرتا هم انشالله که نلیچیده بسیاره. رحیم پروداکشن. سلام و بانوان تاجیک، اپاها و خواهران عزیز، من شادمان و عزیزه اویلدار صاحب دو فرزند این زمان خانشین می باشم و در برابر این من در کمپانی فبرلی کار و فعالیت برده ایستادم و سربرانی دیرکتور می باشم. همه شما بانوان خانشین و دانشجو دخترکان را در این کمپانی به کمانده خودم به کار دعوت می نمایم. کاری ما آنلاین به واسطه تلفنی دستی می باشد. ما بارفروشی کرده نمیگردیم، با راه کمانده سازی و معاش میگیریم. من همه شما را برای معاش گرفتم در این کمپانی به کار دعوت میکنم. همه درس و آموزش ها به پول می باشد. خودم همه خواهشمندا را میآموزم. در نمرهای واتساپ من نویسید، باز کار را فهمتر کرده میفهمونم و رجیستراسیون میکنم. با خواهش خودتان اینجا یگان جای مجبوریش نیست، یگان جای دروغ نیرنگشان نیست. منم یک زنی خانشین، زنی عادی در اینجا کار کرده ایستادم. مدتی 1.5 سال شد. کماندی من 1000 نفر دخترها کار کرده ایستادن. 6 نفر دیرکتور داریم. موجه مرحمت یک بار به خود شانسی داخل شدن به این کار را دهید. هیچ وقت پشیمان نمیشوید، برای که بهترین کار است برای زنهای خانشین که در اینجا داشتن دیپلم عموما در کار نیست. انا زبان روسی دانستنی شما هم در کار نمیشه، فقط تلفن باشد، اینترنت باشد، خلاص و خواهش کار کردن. مرحمت نمرهای مرا سخت کنید، در واتساپ نویسید، من حتما شما را جواب میدم. السلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. دوستان عزیز، امیدوار هستم تنسیت و خانواده هستین. امروز ما با دیداربینی اپای زلفیا نمیگیم، حاجی بیبی همراه اینا حاجی بابا و دکان انمی اومدیم. خداوند بگیم که از همین روز از همین ساعت با فیض برکت در دکان مادر عزیز زیاد شود. دوستان عزیز و امیدوارم که بهترین لباسای برای مادرها پیشنهاد شما میکنه. ما تبریک میگیم حاجی را و حاجی بیبی را که خداوند همه ما هم تماشاگرانی که در دل هر یک مرد مسلمان آرزوش هم یکی خانه خداوند زیارت کردن، خداوند همه را به مقصد مرامش برساند. دوستان عزیز، کسانی که در کانال یوتیوب ما نو اومدن همه کسا ابونه بشیم، یا لایک دریغ نمیداریم. اگه میریم از همه ابزار و فرمای اپای زلفیا برای شما پیشنهاد میکنیم. اول دو سخن شیرینی حاجی بیبی همراه حاجی بابا. یک بار دیگه السلام علیکم حاجی بابا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند کریم هممون شما را خداوند کریم لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند کریم هممون با عمره و با فرضی با مکه و مدینه برسونه. لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند کریم حضرت خضر حضرت فلکون حضرت بی‌بهوشه خداوند کریم پروردگار برای کارم تا کشوشی کارم تا خداوند کریم در دکان زلفیا در دکان نصیبه خداوند کریم برکت کارشون بده، کشوشی کارشون بده، برکت پولشون بده. لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند کریم هممون با مکه و مدینه برسونه. لا اله الا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لي ولوالدي والجميع والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك الرحمن الرحیم. الله اکبر. سلامت باشین حاجی بابا. تو با حاجی بیبی رفتین که صحبت همراه اپای زلفیا بونو علاقه که اپای یکم رکلام نیست، ما همراهش کردگیم و سخنای شیرینی مادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم هموطنان و دوستان مهربان من و همه پادپیسچیکای نو آمدگی و همه مهربانکای اپاش. السلام علیکم. من همه شما را دوست می‌دارم. خداوند پروردگار همه شما را
با حج عمره و با حج فرضی خداوند نصیب گرداند و پروردگار عمری دراز پربرکت، تنی صحت سلامت، دل بیغم، بروری کار کشایش کار، سفری به خطر تبده. پروردگار خداوند در کجای باشه پروردگار آبرو عزت حرمت داشته باشه. پروردگار هیچ وقت خور و زار تو نکنه، قرضدار تو نکنه. خداوند کسلا و بیمارا را شفای کامل بده. پروردگار سفرهایی که آدمایی که سفر میکنن خداوند با همه ارزو مقصداشو برسوناشو ساق سلامت به در خونهشون بگردونن بیارم. خداوند و پروردگار لبیک گفته خونه الله چخیل خداوند ما را فیراد کرد. همین ما بین 2 روز زنده چخیل ما رفتیم. پروردگار لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک الملک لا شریک لک. پروردگار همه کلی مسلمانا را به خونه الله ساق سلامت به خرسندی و به تن صحت سلامت بروند. آمین و رب العالمین. دوستان مهربان من، اینای دودرک ما امروز آمده است. ما چند قشته بود در تاجیکستان بود، ما هم رفتگی بودم. راستی گپ در اونجا ما با خوردن نتونستیم. هم کاروش بسیار اینا با نصیب و گردونده است. پدرکاش در همین جا بودن، حاجیاناش در همین جا بودن. خداوند نصیبش کرد به همین جا را آمد. خداوند برکت شده، خداوند ثروت دولت تنی صحت سلامت شده. پروردگار در جایی که باشه سربلند باشه، در این دنیا و در این دنیا همه وقت سربلندش کنه و با آبرو و با عزت به حرمتش کنه. هزار رحمت ما را همین حرمت عزت کرد. پروردگار خداوند ایران خداوند همین خیل حرمت عزت کنه. دوستان مهربانی اپش اسلکای اپش نما با بدودرک ما میتیم با میکروفون که همین مهمونی باشید. بله دوستان عزیز، از همه چیز خوب برای هر یک ما شما این دعا و دعای حاجی بابا حاجی بیبی گرفتیم. الان اکنون میگذاریم دوستان عزیز نفرانی که لباس در کار چیزی که در همینجا دستین. دوستان عزیز یک خبر خوشو به هر یک شما میرسونم که امروز اپای زلفیا بهترین چیز برای مادرایی که در تاجیکستان و در دیگر شهرهای مسکو است پیشنهاد کرده گید. مادر جان زنگ میزنید در نمره روی اکران کدام لباس مقطعی ویبر میکنی اپای نصیب بابانو را میگه که نصیب جان بگی ما در صف که روی که تاجیکستان تمام شهرهای مسکو کجایی که بخوای ان شاء الله دستاف کم میکنه به یگان کمبودی. بعضا وقت دیر جواب میتن یگان مایده خواتیر نشین، فقط صبر کنید. دوستان عزیز امروز اپای نصیبه از مگزین نوش از فرمای نوش و هر یکی ما شما استیل لباسش پیشنهاد میکنه. برای ما زنکی را معلومات ندارم، برای معلومات اپاجانی عزیز ما میتونه که برای بسیار زنکان نازک کنده برای خوشروک میفهمونه. فقط شما با دقت تماشا کنین ان شاء الله بهترین نورا پیشنهاد شما میکنم. ان شاء الله بگی اپاجانی ما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پادپیسچیکان دودرجانی من، پادپیسچیکای نو آمدگی ما خوش آمده میگم. انا دودرجانی رحیمونه به مغازه ما خداوند سربلندش کنه. بازی ما با همراه دادرم با همراه مادر جانم برای شما همین مغازه مونه 10 دقیقه کم باشه نشون میتیم. بعد با دیگه و دیگه چیاره ان شاء الله که در واتساپ شخصا هر یک نفر ده جواب میگیم. رقم را انا در جای ما ان شاء الله که برای شما پیشنهاد میکنه با در یوتیوب خودمون با خیر ان شاء الله که همه ایرا در رفتی نوار صحبت میکنیم. رفتیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک بار دیگه دخترکا و مادر جانا و خاله جانا و همه برادرای پادپیسچیکان انا در جان رحیم ان شاء الله که پادپیسچیکان ما اینا سراغای ما را ببینین. ما قرار داریم در گورد مسکو رینک صدوات ترگاوی سنتر کارپوس ا 2G20 و 2G18 و 2G23 ان شاء الله رحمان که ما حاضر همه نواری دکانمون با همراه دادرجانک میکنیم و نشان میدیم. اینا نگاه کنه مادرجانای ما همه پادپیسچیکان اینم خیلی لباسکای خشرو و شینم ماهین ترکی داریم. اینم خیلی تورецکی و یا تریکاتاژهای از رزمیرای 42 تا رزمیرای 56. این خیلی ترکیای اسمانسکی اوکراشینیا داریم. همه نمودش هست. بله همه نمود همه این طرفمون همش ترکیه است ان شاء الله که این خیلی ابایاهای خشرو داریم. صفاتاشو ویلور صفاتاشو بینهایت خوب هستن. انا وای باشد این دیوال باشد همش برای اینمی توی محرکه کرتوهای توی محرکگی اندخترو از رزمیر 42 تا رزمیرای 54 هستند. بله حاضر من با در تنه خودم نشان میتیم. اخترا ببینین که انشالله که به حد برای یک توی برای یک معرکه را
بهت صفتای خوبه اینا دیدین پشتکش میتونه که رمول کنه. اینم خیلی مقصد رزمیروش میرون ای 42 تا 54 خیلی نرخوشه با انشالله که صحبت میکنیم در وی. انا با این خیلی نمی همه زیبایی را دیده همه ایو میروند ویاشون صفتای ترکیان متو همه متوهای ترکیه دخترها صفتا در درجه عالیان. производство هر خیلی هست روسیه ترکیه و دیگر انشالله که این معلومات مفصل شما در کانال ما دریافت میکنه. این که میگذاریم با تورецکی کرتاهای باگیزه شما همتون انشالله که با خبرین از این فیرما میدونین که به حد فیرمای خوبه به حد فیرمای با صفت است برای حاجیانا. اینا با مثل مادر جان من مادر و خاله و خواهر و اپاها میتونین در خریداری کنین. صفتش در درجه عالیه. بله انا فرمای حاجی را حاجی با حاجی بیبی برای شما معلوم میکنه. هر یک مادر به نهایت میشینه برادران مادران عزیز بهترین از اون جمله اینا با مردانش هم بودن وقتی مردانش هم ها بله مردانه هم برای حاجی ها داریم. اینم خیلی ویا هستن. بله خطیش با وای داره که مقصد در گردن میفرتاین وای میکنین. از مادر جان ما برای شما نشان میتیه که اسلکای اپش خیلی شما میدونه که من چند وقت نبودم اوجا با تاجیکستان رفتم. حالی گپکامو بسیار انقدر شما گپی بسیار میگم میزنیم حال نصیب باشه. انا که حاضی ما شما را گفتنیم کسی که خونه الله رفتنیه کسی حج عمره و حج فرضی رفتنیه دخترها همین چیزی که ای همانده من در فایده آوردگی دخترها اینمی سطر اینا نگاه کنید دخترها اینمی سطر بعد اینمی کرتا و پوچه دخترها دیده خیلی پوچهش که مقصد چه اینمی کرتا چیزی که اساسیه که در کاره اینمی سطر و دخترها نگاه کنید چه خیلی شده که شروع ایورا ما همه ایورا ما داریم سرسری رفتن راستی گپ یک دونه موندگی بود یک دونه ش گرفتم رفتم هر روز میشوشتم با هر روز میپوشیدمش همین خیلی حاضی بسیار داریم دخترها. بهترین چیزی که در کار همین چیز پختگی دخترها همش پخته تازه نفس میکشه مقصد بار کردش میشوه بسیار چیزی خوبه. برام کار میگم دخترها کسی که رحکی باشه مقصد مادر زن یوش کسی که باشه فرق نداره دخترها اینمی سطرها را به حد در کاره که من به این ما تماما نمیشید ما همین میپوشیدم و میدویدم دخترها شو او را میشوی و سحر نمیتونیم کلاقاق میپوشیش میره دخترها. اینمی خیلی پخته تازه هینه که دخترها دیده اینمی خیلی پخته های بازی ایمی سطرها ما داریم برای که ایرا ما کندن نمیکنیم همه وقت در ما هسته لباس های حاجگی من همش هستند دخترها. اینمی همش پخته تازه هند دخترها دیده مهربانکای اپش ولی با در کانال بدروی با قطشما چق میکنم ولی من نب اومدگیم راستی گپ همین امروز دادرکم گفت که اپا ما تر خبرگیری اومده استادم دویدم آمدم نمی لباس ها همش دخترها با پتکلادن دیده کشتورا مقصد این نمیاره بهم یک شب گیرم برای شما را نشون بدیم ها زیبا بعد وایتو میکنم انا که بازی برای مهربانی اپش اسلکای اپش این مرحمت نو ای تاجیکستان اومدم دخترها راستی گپ همی کرتا را پرسیدم 600 سومونم گفت و گفتم ای خدا را هزاران بار شکرانه ما اکه ایو را به دست به نرخی دست میفروشیم. اینا دیده دخترها پسک پیشکشه این خیلی همش پتکلا داره اینا رنگی با قطاری کرتا اینا خیلی پتکلا داره. این یک چیزی هست دخترها میپوشی ای بالاش سطر میکشی و میدوی یگان چیز نمیتوه یگان خیلی کشوده که خشروان اینا ای پره ای طرفشه دیده چپنوگیشه اینا هازی من میگردونم ایسو میگردم راستی که بازار رفتم دخترها اما آدمی بسیار فقط دلیل حاجی ها بود در جایی که جای نماز میفروختن تسبیح میفروختن کرتا میفروختن ای همانده بسیارتر در همون لینیا به دخترها برام کاره اینمی کرتا را همش نشون تو داده ایسم اینمی ما را در همون جا بسیار مقصد بایمو کردن شوشتیم پوشیدیم نیم کالاتر در همی چیت قاق میشوه میپوشی و میدوی اینمی همه نموده هستن نگاه کنید دخترها همه نمودش هست اینا با ایو نیمش کشال نیستن دخترها اکه من حاضی همی چیزی که شما را گفتم تو که
اساسی چیزی که در کار همین را برای شما را نشون دادنی بدم. باز با نصیبه جان انشالله خداوند برکت شد، دست مادر شگیرفت هازی همه را برده است، از بهترین دختر پر برکت خدا پروردگار همین خیل بروه. اما همین را شما را گفتنی بدم که دخترها همه وقت به این سطر نره، رفتنی باشه اقلا یک دونه در درون لباسات باشه، لباسی بسیار نگیره، مقصد خورد و خوراک در اوجه هست، نه به این سطر نره که اینا میخیل میپوشونند. تا حتی ما در همین جا میپوشم میگردم، اینا میخیل محکمت میکنه. در نمازام هم همین سطر دارم، همین خیلی دختر انا که هزی نصیبه جان همه چیزا رو برای شما رو نشون میده. چی داریم دختر رو در واتساپ بنویسید، سلکه کانال میپرتو داده رقم همه ایو رو برای شما رو در واتساپ و در گروپ هامون و در یوتیوب هر روز ویدیو داریم دختر رو، هر روز نوینکه داریم. انشالله امروز به پگاه با بارامون رسیده ایستم، برای ترکیه و برای یگیپت، برای همه جا مصر همه چیز داریم دختر رو. کچستوی بهترینه، در کچستو مو جواب گویم دختر رو، معامله نقص شماده نقص اول برای که این یکم درجه ما که ما شما را دوست می‌داریم دختر رو. حاضی نصیبه جان همه چیز برای شما را نشون میده. بعد با در ویدیو هم دختر رو شما را یاد تو کردم، همه شما را که شما گپ میزنم نصیب باشه انشالله. دوستان عزیز میریم با کوتاه تگ اپای نصیبه ای دیگر دکانو برای ما ابزارهای خوب پیشنهاد میکنه. برای مهربانی ما سلاکای ما شیرکای ما همه اینمی دکانایی که میبینه الحمدلله انا ای اپا جان تون زلفیا بانو هسته، ای مو هسته، مرحمت کنین حتما. اینا بوم یک بار دیگه میگم تو که همه اینمی نومروی ما هستن، واتساپ ها 24 ساعت برای شما کار میکنن. مرحمت کنین اینمی دکانا با انشالله که حاضی انا دیگری دکان و به شما را نشون میتیم. اول یک بار بگذارونیم ای دکان چی داریم دخترها ببینن. تاهی میکروفون مگیرونه ها اینایی کرتای حاجیانه که آچا جان برای شما را نشون دادک. راز میروش میروان ای چیلده تا چنده انشالله که ایو همه وقت دیگر در نلیچه موده میشون، همه وقت میتونه که دریافت کنه. این ایو باشه برای دخترکای عروسک، برای خواهرکای شیرین من که انشالله زندگی نه و سر کرده استم به خرسندی و به رنگ باری بهاری شیرین زندگی. این ای با عروسکای ما حالی با ما به قسمت عروسا میریم. لباسای عروسی زیاد داریم. این ما دادر جان رحیم هم پوشانده به لباسای ملی ما ماشاءالله خداوند. یا عروس داور میمونه انا تمام ینگه میکشم رحیم. که دوستان عزیز اینی جزیره بوده چخلای بسیار اینم خیلی گلدوزیای انا ملی تاجیکی داریم دخترها. تاقیا را دیده نه تاقیای به نهایت برای عروسا را داریم، همه نمودش هست 100 دانه 200 دانه زیاد. ولی با ما انشالله که در دوام نوار با قسمت عروسا میگذاریم. اینجا ده عروسک منموندگیم. اینمی عبایوها همه عبایوها صفتای بر درجه اولیان سواروسکی کمنی. اینا با ایجاده داریم لباسای عروسی دیدین همه لباسای عروسی میروند کامپلکت پولنستو توقی کرتا ای تاگش کرتا کشودی خوشی اطلسی قیمتی داره. اینای همش ادرسای نزدیکتر بیایی بینند دخترها که همش پرچه توزه های دخترها، همش پرچه توزه های. اینای ادرسی تاجیکی و ازبکی خدمونای دخترها، اینمی سمرقندی و دیگه این که دخترکای تشکیلت همینا همش ای همونا هنه. با این نوزی میریم به قسمتی دیگه پاویلیونای ما انشالله که نوار گیری. بسم الله الرحمن الرحیم. دخترکای ما اینا نگاه کنه. نلیچه ده اپتم روزنیچه داریم سطرای فیردوس، سطرای مشهوری روی عالم که همه ایو میدونه. دویکوهای فیردوس ترکی اوریجینال دخترها دیدن همه کلیچستو الحمدلله نلیچه ده هستند دخترها. مرحمت کنین خریداری کنین. نرخوشو 700 روبلی با انشالله که سکیتکا میکنیم. اینمی انا قسمتی برای عروسکای ما را نگاه کنید چیا داریم، چه خیلی چیزای زیبای خوشرو داریم. توقی کارون دخترها، کارونهای پیشی همه جا اسمانسکی اوکراشینیا کارونهای خوشرو داریم. همه چینم خیلی کامپلکتاکا برای عروسا را داریم، برای نمی تحفه کردن تویی و انا چیزاکو. مقصد برای عروسا را همه چیز هسته. اینای کرتا کابینه برای عروسا را چه خوشروه.
برای یک دخترها هم غیر عروسا دوگانه های عروس هم پوشیده میتونه. ای کرتا هم انشالله که نلی چیده بسیاره کلی چیزا حرکت میکنه که برای شما زیاد بریم که شما انشالله که بای نمونه. این لباس های مصری که هر کروگل سال در ما هستند. لباس های 4 در 1 تازه ای مصر دسترس کردگیان. دیدین چه خیلی کشاده که برای دختر خواهرای اسلامی ما برای چی حالی با انشالله که اینا نو در نو مدلای نو با آمده است. حاضرم اینا نلی چده هستن. این ای سطرکاموان دخترها این همه سطرها همش نلی چده در کلیچستوی کلان هسته. اینمی همش انشالله که نلی چده هسته. اینمی همه کرتوهایی که میبینه در نوار همش انشالله که مقصد میتونین زکاس کنین. این عروسکی ما را گذاشتیم به قسمتی عروسامون. اینا دیدین خیلی لباسای خوبی خوشروی عروسانه هسته برای دخترها. شما تنقیسی نمیکشه. انشالله که همین روز آمد یک عروس 4 تا گرفت. همین خیلی خرسان شد که من در وطن غریبی و میتونم که توی ما با رسم و اصول تاجیکانه بگذرانم. همین خرسان شد قطعی مادرش 4 تا گرفت. این هم خیلی و اسمانس که بگیم که توزه کردگی نگاه کنه همه یا قیمت کردگی اندخترا. این هم خیلی کرتایی که در تنه من میبینه همورا با سفیدش برای عروسا برای دخترایی که حاجی هم هسته به حد خوشرو میشوند. این هم خیلی انشالله با ایرا نواری انا پرش در کانال ما انشالله رحمان که شما یافته و تماشا کرده میتونین. خداوند انا دادر جان مرحیم برکت بده پروردگار سربلندش کنه که با بگیم که با سبب همین کس خداوند انا همین خیلی میکنه که دیگه آدما هم انشالله که همین چیزا رو میبینن خرسان میشون. این قسمتی عروسی ما دیدید دخترا کدامی که درازش نمیفوره کالتاچه دیدین همه اینمی تازه دستی رچنای ربوتای همش دوزنده ها الوهیده برای شما را دوخته میارن. همه همی این ای گلدوزی ها را بینید دخترا. دیگه در وطن بیگانه هم حس نمیکنی انشالله که این هم خیلی این همه همیا انا دخترکای مهربانی ما مادر جانای ما خاله جانای ما برای شما ما حرکت میکنیم به خاطر مادر جان ما انشالله که میریم به دکان دیگری ما. خاله جانای ما مادر جانای ما این ما قطعی دادر جانم رحیم آمدیم به دکانی انا دیگری ما. الحمدلله که این دکانه که اولینی پر برکت مادر جان من هسته. انا پیشتر بیاین رحمت. این دکانه که اولینی یکمی مادر جان من هسته. بسیار با برکت خداوند مهربان هر یک شما را همین خیلی خداوند ای طرف خودش برکت یا انشالله که خیلی که مادر جان من خیلی که ما را الله مهربان دستگیری کرده. ما به همین خیلی مقصد ای همین دکانچه سر کرده بودیم. ها ای نمی جا قطعی اوچا جانم سر کرده اکا اوچا جانم اول سر کرده بود ما با قسمت دیگری کار بودم. بیا اوچا جان با خود خوش رو در میزنی. نه من پیکر زنگار گفت با مردکا دیگر نمیتونم جوی در زنه تمام مردک هم نقلای ما بسیارم. افهم گفت دیسه نه حاجی بیبی گفت دیسه بهترین در همجا یک دکان چند دکان دارم. چوره ها اومده همه دکان ها انشالله که هسته یگون مدد کاملی نمیکشه. همه چیز ما در اینجا ایشون دادن نمیتونه. فقط بیا کسانی که در همجان آی پیج بیا صفات ها و مدل ها و همه نمودش هست برادران خواهران مادران عزیز انشالله که شما تنقیسی نمیکشه. حتما اینجا بیاین یک چیز خوب برای خودتون میگیرین میرین دست خالی نمیرین انشالله با تحفه های زیبای حاجی بیبی انشالله. البته به تحفه اینجا در برای مادرها با چیز پیشنهاد میکنه کدام نمودی مدل را خیلی حجت ویایی که اوچم شما در حاضر انا فهموندن ها در خچان ها انا میو اینا رنگاشونه خاله جانای ما مادر جانای من خواهرها و اپوهای ما اینا بینین همه رنگاشو دیدین چی رنگی که میخواین برای تاب دل خودتون دسترس کرده میتونه. انا با قطعی یا در قطار یا کشال کردیم با کرتوهای حجیانه که انشالله که برای شما به نهایت پسند میآیند. همین فرمای باگیزه ترکی دیدین همه ای رزمری 42 تا رزمری 64 شما دریافت کرده میتونه. رنگ سفید رنگ سیاه چونکه انشالله که در خونه خدا همین در رنگ زیادتر پسند میکنن. انا با نگاه کنه که این با رنگ سیاه شد
با همه تاب دل شما هسته به گل کم گل زیاد گل مقصد با کدومی که انا میفورد تو که گلاش زیادتر باشه به هدم زیادن خیلی انشالله که با همه ایره با در نوارای مخصوص خودمان تماشا میکنین این همی دکانی به برکته که ما خداوند مهربان در او کنج داریم انا دخترای مهربان چند دکان نه که همی قمیگن همی دکانک تا خیلی چکارش مینی دیگه یک دکانی کلون داری دیلامون نمیشوه همی قدای یک چی هست که رنگ خودش دست مقصد چند سال پیش ایرهوی کرده بودیم این هم خیلی ترویکو ها هستن همه همی را اینا یک بار به نوار بگیرین دخترها که با گفتی دودر جانم که همه ایره نوار کردن در یک وقت زیاد در کار انشالله که با این خیلی دویکوهای خوش رو داریم ایران برای حاجی‌ها ایران برای دخترایی که سطر پوشن با در نواری ما هسته نگاه کنه پشتکاشو چخیل خوش رو که کلونی خوش رو دخترها صفتش اباین شالک مرمرنی اباین شالک هسته انشالله که خریداری میکنن ما دخترها تاجیکستان روی کردیم یک دخترک در دوشنبه دستافکا داریم ما همه اینا چونانی که دودر جانم گفت همه شهرها دستافکا داریم پوچتا قطعی مخصوص تاجیکستان 2 روز میرسه وایدا ایرپورت اونجا با چیز هست رقمش هم برای شما میگیم در 2 روز شما میرسه دخترها روی کردیم در تاجیکستان این همین مدل همین قخر سنجدن همین قرامت بود کن با گناهاش همسایه دیده است 4 تایی دیگه زکاس کردن خیلی انشالله که این همین دکانای ما اینای شرفا و همه برای شما انشالله دخترها میتونه که زکاس کنه اینای کرتاهایی که صفتاشو بهت صفتای خوبن شلیفن همه یا در ویدیوهای ما هستن اینای ترویکوهای قطعی حجاباشو دختگی و ازاروش وای به هدم انشالله که صفتای خوبن ما حرکت میکنیم برای شما خیر رحیم جان دودر جان وقت سخنرانی را به شما میسپارم که بله دوستان عزیز اگر درباره لباس چقدر بگیم کم برای که هر روز یک مدل یک صفت خوب برای مادرها برای خواهرها میبرن فقط از همه شما احتراما خواهش میکنم کسی که در افرین یا لایک دریغ ندارین چون که لایک شما سبب میشه که هست نفرایی که هم خیلی چیزها میکنن میخوان که ایتوجی خود بگیرن نمیوان ادرسای پر لوبای کمبودی چید برای صفت لباس برای چیز اتویچات میکنن برادران عزیز ادرسش یعنی خیلی چیزی که گفتنی بین ای پیج گردونه چیز در کار بیاین ای پیج ببینید دوستان عزیز ان شاء الله که ما باوری کامل دارم که یگان کمبودی نمیشه فقط ما شما را در همین دکان انتظار میشیم کسی که با اینام کانال ما ان شاء الله میاد حتما توفه هست دست خالی نمیره و ان شاء الله که بله این یکم نواری ما نیست که ما بگیم که آدم باوریناک هست یا نیست و گارانتی میتونه که آدم باوریناک ان شاء الله فقط از شما یک دستگیری از ما برای شما لباسای خوب پیشنهاد کردن باقی دوستان عزیز الله نگهبان تو باشه کانال مادر عزیز در کامنت ذکر میکنم بدرویم با صفاتهای خوب برای هر یک لباس ابزار پر درجه هست خیر دوستان عزیز تا برنامه آینده دستگیر فراموش نکنید دوستان عزیز کسی که ما را حرمت عزت میکنه هزار رحمت میگیم بیان از دکان مادر عزیز از دکان حاجی بیبی خریداری کنیم بهترین چیز میشه با توفاش و در آخر گفتنی بودم که حاجی بابا حاجی بیبی و اپای نصیبمونو برای ما بیگانه نیستن الکی ما نمکشون افتادگیم بسیار چیز رفت آمد داریم در آخر یک دعای حاجیانه میتن و با همین وقتش ما خیر خش نمیکنیم شما را در دکان انمی تاجیکانه خدمت انتظار میشیم دوستان عزیز که از همه امید دارم که ان شاء الله که با دکان ما کسانی که اومدن نمیتونه واتساپ هسته ادرس هست لباسی در کاری را ما برای شما رای میکنیم مادر جانا و خواهر جانای عزیز اینا حاجی بابا یک دعای دیگه من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند کریم پروردگار هممون خداوند کریم به مکه و مقدس و حج و عمره و به فرضیه برسونه لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند که هممون لبیک اللهم لبیک گفته به مکه و مدینه برسونه خداوند کریم لا اله الا الله محمد رسول الله خداوند کریم پروردگار انا گذشتگی رحمت کنه جاش جنت قوش پرنور کنه خداوند کریم آدمای بیمار خداوند کریم شفاشون بده لا اله الا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لي ولوالدي والجميع والمسلمين والمسلمات برحمتك الرحمن الرحيم انا مادر جان عزیز شما یک دعای دیگر بکنید بعد به همین ان شاء الله برنامه‌مون رو جمع بست کنیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دخترای مهربان اپش من همه شما را دوست می‌دارم دخترا پروردگار و خداوند کریم رحیم
پروردگار 18,000 عالم الله مهربانی مددگار پروردگار تنی صحت سلامت تو پروردگار دل بیغم تو براری کار کشایش کار سفری به خطر تو پروردگار در کجای باشه ساق سلامت به پیش مادرات نبیای خداوند و نگهبان و مددگار تو باشه خواری و زاری را نبینه پروردگار تو تن تو صحت سلامت باشه خداوند کریم در کجایی که باشه کل مسلمانان و ایمان و توفیق شد پروردگارا خداوند یک آرزویی که در دل همه مؤمن مسلمان است خونه الله رفتن حج عمره و حج فرضی و پروردگارا خدایا مکه مقدس منوره و پروردگار همه ما شما را پروردگار مدینه منوره و مکه مقدس ببرم پروردگار ساق سلامت باشه در جای باشه به آرزو و هوس آرزوات برسونه خداوند به فرزندار کنه و کسلا رو خداوند کسل بودگی را شفای کامل بده پروردگار در جای باشه سربلند باشه ساق سلامت به خونه و درتون بگردن بیایید ارحم الراحمین سلامت باشید مادر جان عزیز اپای نصیبه اگه چیزی دیگر میگوی من گفتنی هستم به همه پادپیسچیکانی دادر جانم به همه پادپیسچیکانی مادر جانم به همه آنهایی که نزد ما را سراغ میآید خداوند سربلندتون کنه خانه آبادتون کنه خاکین کلانا الحمدلله اومدن برکتش و قطیش آوردن انشاءالله همه شما الهیم سه خداوند مهربان برکت زیاده بگردن کلانکات در طوری سر تو باشن الهیم امین و رب العالمین رحمت کلان دادر جان که اومده قدر کرده خداوند شما قدر کنه سلام باشید خداوند نگهبانتون دوستان عزیز تا برنامه آینده دستگیری فراموش نکنید خیر